مادر جان، مادر جان، بله پسرم. من همین یه دختر رو دارم. به جز اون دیگه هیچی ندارم. خب تو دیگه چی میخوای؟ همیشه از من میپرسیدی که بابا چه احساسی داشتی وقتی کنار رودخونه بودی و داشتی میدیدی که همه چی تو اون سیل میبره. دخترم، من حسیو داشتم که تو الان داری. فرقش فقط اینه که تو تنها نیستی. ببین دخترم، من این ازدواج رو با کلی شرط و شروط قبول کردم. نه مشکلی برای درست پیش میاد، نه برای کار کردنت، نه برای زندگیت. بعد ازدواجم میتونی همینجا زندگی کنی، پیش خودمون. اونا هیچ مشکلی ندارن. من بهشون گفتم همین یه دونه دختر رو دارم، اگه اونم ببرید که دیگه چیزی برام نمیمونه. ما دوتا کلن تنها میشیم. باید بشینیم در و دیوار رو نگاه کنیم. و مادر جانم خودش بهم گفت ما دخترتو نمیبریم، داریم بهت پسر میدیم. پس برای چی نگرانی؟ تو هم همینو میخواستی. واسه همین اون پسره رو آوردی پیشم. وگرنه مگه حالا چی داشت؟ نه اسمی، نه رسمی، نه خانواده‌ای. معلوم نیست از کجا پا شده اومده. این خیلی از اون بهتره. خانواده داره، تحصیل کرده است.
آره، در مقابل اون پسر شاهمیر از هر جهتی بهتره. این ازدواج هیچ تغییری تو زندگیت نمیاره بابا. نه تو سبک زندگیت نه تو دوستات. ولی حواست به یه چیز باشه. با این انگشتری که دستت کردی به نام کسی شدی. این شالی هم که سرت کردی این عزتته. هر دوستی، هر رابطه‌ای بعد اینا میاد. شعلا بیا بریم. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.